Hey guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome back to another lesson of 504 absolutely essential words in English. سلام همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس 37م از 504 واژه کاملا ضروری زبان انگلیسی با ما learn and enjoy خوش اومدید. و اما قبل از شروع درس فراموش نکنید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So, let's get started. Word number 1, heir, heir, heir. دقت کنید تلفظ این کلمه رو خیلی دقت کنید. ما H داریم، I داریم، خوانده نمیشوند. heir میخونیم. Means a person who has a right to someone's property after that one dies or person who inherits anything. خب کلمه heir به شخصی گفته میشه که پس از مرگ یک نفر نسبت به دارایی اون حق داره یا شخصی که چیزی رو به ارث میبره. در واقع heir معنی چی میده؟ معنی وارث میده، کسی که ارث میبره. Example A. Though Mr. Sloan is the heir to a gold mine, he lives like a miser. یعنی با اینکه آقای اسلون وارث یک معدن طلاست اما مثل یک آدم خسیس زندگی میکنه. Example B. The monarch died before he could name an heir to the throne. خب monarch که به معنی king یا پادشاه بود، throne هم در واقع تخت پادشاهی میشه. یعنی پادشاه قبل از اینکه بتواند کسی وارثی را برای تخت و تاج مشخص کند مرد یا فوت کرد یا از دنیا رفت. حالا هر کدوم که دوست داشتید میتونید بگید he died. Example C. It is essential that we locate the rightful heir at once. خب essential means necessary. اسم کتابمون هم هست، قبلا هم داشتیم، به معنی ضروری، لازم. At once means immediately, quickly، به معنی فوراً. یعنی ضروری است که فوراً وارثی محق را تعیین کنیم. rightful یعنی کسی که حق داره که ما محق ترجمهش کردیم. Word number 2. Majestic. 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 As you see, the stress is on the second syllable, on j sound. Majestic means grand, noble, dignified, kingly. خب همونطور که میبینید majestic is an adjective، صفت هست به معنی بزرگ، شریف، با شکوه، شاهانه. kingly به معنی شاهانه، هر چیزی که اون شکوه و عظمت و جلال و بزرگی رو نشون میده. Example A. The lion is the most majestic creature of the jungle. خب تلفظ کلمه creature رو دقت کنید، شبیه create هست این کلمه. create یعنی خلاق، create یعنی خلق کردن، creator که TOR داره میشه خلاق، یعنی کسی که چیزی رو خلق میکند، خالق در واقع. اما این کلمه CREATURE میخونیم creature. creature به معنی مخلوق یا موجود هست، یعنی چیزی که خلق شده است. خب معنی جمله چی هست؟ The lion is the most majestic creature of the jungle، یعنی شیر با شکوه ترین مخلوق جنگل است. Example B. In Greek mythology, Mount Olympus was the majestic home of the gods. خب mythology رو قبلا داشتیم به معنی اسطوره، اساطیر. در اساطیر یونان MT stands for mount, mountain. Mount Olympus یعنی کوه اولمپوس، یا حالا اولمپیس میگیم در فارسی، نمیدونم اولمپوس میگیم، یا کوه اولمپ شاید بگیم. کوه اولمپ خانه با شکوه خدایان بود. و دقت کنید اینجا داریم the gods. God نیست. gods وقتی با G کوچیک می نویسیم معنی خدایان میده که تعدادشون هم زیاده، در افسانه ها و اساطیر هستن. اما God با G بزرگ به معنای خدای واحد و یگانه است. Example C. The graduates marched into the auditorium
to the music of the majestic symphony. خب graduates یعنی فارغ التحصیلان، مارشت به معنی پیاده رفتن، رژه رفتن، auditorium یعنی سالن اجتماعات، یعنی فارغ التحصیلان با موزیک سمفونی سلطنتی به داخل سالن رژه رفتند. Word number 3. Dwindle. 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 The stress is at the beginning of the word, means become smaller and smaller or shrink. خب یعنی کوچکتر و کوچکتر شدن یا جمع شدن، آب رفتن، در واقع هم معنی کوچکت شدن رو میده. Example A. Our supply of unpolluted water has dwindled. خب کلمه unpolluted رو میبینید. polluted یعنی آلوده، unpolluted یعنی غیر آلوده، یعنی ذخیره آب غیر آلوده ما کاهش یافته است. Example B. With no visible signs of their ship, hopes for the men's safety dwindled with each passing hours. خب اول من این جمله رو کلمه کلمه معنی میکنم. Visible یعنی مشهود، قابل دیدن، آشکار. یعنی بدون هیچ نشان آشکاری از کشتیشون، امیدها برای نجات مردان یا سالم بودن مردان با هر ساعتی که میگذشت کمتر میشد یا کاهش میافت. پس حالا جمله رو مرتب کنیم و بگیم هر ساعتی که میگذشت امید برای سلامتی افراد کاهش میافت چون هیچ نشانه آشکاری از کشتیشان وجود نداشت. در واقع ما اومدیم یه جورایی جمله رو از آخر به اول معنی کردیم اینجا. Example C. After the furious tempest, the dwindling chances of finding the raft vanished entirely. خب furious به معنی شدید و خشن هست، یعنی بعد از طوفان شدید شانس ضعیف یافتن قایق کاملا از بین رفت. ونش به معنی ناپدید شدن و از بین رفتن بود. این هم از کلمه شماره 3. Word number 4. Surplus. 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 همونطور که میبینید استرس اول کلمه هست. means amount over and above what is needed. excess, extra. خب amount over or above what is needed یعنی مقداری بیش از یا بالاتر از اون چیزی که لازم هست. excess یعنی اضافی، extra هم یعنی مازاد یا اضافی. پس در نهایت surplus یعنی اضافی، مازاد، بیش از اون چه که مورد نیاز هست. Example A. The bank keeps a large surplus of money in reserve. یعنی بانک مقدار زیادی از پول مازاد رو به عنوان ذخیره نگه می دارد. Example B. Surplus wheat, cotton and soybeans are shipped abroad. Shipped. خب اینجا shipped به معنی کشتی نیست بلکه با کشتی حمل شدن یا همون حالا فرستادن هست. معنی جمله این هست wheat گندم، cotton پنبه، soybeans دانه های سویا. یعنی گندم، پنبه و سویای اضافی به خارج فرستاده می شود. Example C. No mortal ever considers that he has a surplus of good things. خب mortal به معنی فانی بود و اینجا کنایه از انسان دیگه. انسان ها فانی هستند. یعنی هیچ انسانی هرگز فکر نمی کند که مازادی از چیزهای خوب دارد. Word number 5. Traitor. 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 A person who betrays his or her country, a friend, duty, etc. خب یعنی شخصی که خیانت می کند به کشورش، دوستش یا وظایفش و یا حالا هر چیز دیگه. پس traitor در واقع به معنی خائن هست. Example A. The patriot sneered when asked to stand on the same platform with the man who was accused of being a traitor. Patriot یعنی میهن پرست، وطن پرست. Sneer به معنی پوزخند زدن. یعنی
وقتی که از شخص میهن پرست خواسته شد روی سکو کنار مردی بایستد که متهم به خیانت بود پوزخند زد. در این جمله کلمه accused of، دقت کنید فعل accuse of something به معنی متهم بودن هست. Example B. No villain is worse than a traitor who betrays his country. یعنی هیچ شروری بدتر از خائنی نیست که به کشورش خیانت می کند. Example C. Do not call him a traitor unless you can verify the charge. معنی جمله این هست یعنی او رو خائن صدا نزن، بهش عنوان خائن رو نده مگر اینکه بتوانی این اتهام رو تایید کنی. Word number 6. Deliberate. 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 As you see, the stress is on L on the second syllable. Deliberate means to consider carefully or intended, done on purpose, slow and careful as though allowing time to decide what to do. خب deliberate معنی های مختلف داره. در واقع هم فعل هست هم صفت هست. معنی اولش به دقت بررسی کردن هست. To consider carefully. Intended یعنی عمدی، از روی عمد. باز done on purpose هم purpose هم یعنی هدف و مقصود، یعنی چیزی که از روی عمد انجام شده. Slow and careful یعنی آرام و دقیق، جوری که اجازه میده که تصمیم بگیره، یعنی سر فرصت فکرشو بکنه و تصمیم بگیره. Now let's take a look at the examples. Example A. Rico's excuse was a deliberate lie. Excuse به معنی عذر یا بهانه است اینجا. بهانه ریکو یک دروغ عمدی بود. Example B. My grandfather walks with deliberate steps. پدر بزرگم با گام‌هایی استوار راه می رود. این استوار منظور اینه که خیلی به آرامی و یعنی دقیق فکر میکنه، سنجیده قدم برمی داره. Example C. Judge Sirica deliberated for a week before making his decision known. خب قاضی سیریکا قبل از این که تصمیمش رو آشکار کند یک هفته روی پرونده بررسی کرد یا یک هفته پرونده رو به دقت بررسی کرد. این هم از کلمه شماره 6. Word number 7. Vandal. Vandal. Vandal means a person who willfully or ignorantly destroys or damages beautiful things. خب یعنی کسی که به عمد یعنی از روی خواست خودش یا به طور ناآگاهانه ignorantly destroys or damages beautiful things چیزای زیبا رو آسیب میزنه یا خراب میکنه. در واقع vandal به معنی چی هست؟ خرابکار. Example A. Adolescent vandals wrecked the cafeteria. Wreck means break به معنی شکستن هست یا خراب کردن. یعنی خرابکاران نوجوان کافتریا رو خراب کردند. Example B. The vandals deliberately ripped the paintings from the wall. خرابکاران از روی عمد نقاشی ها را از دیوار کندند یا خرابکاران به طور عمدی نقاشی ها را از روی دیوار کندند. Example C. We could scarcely believe the damage caused by the vandals. یعنی scarcely یعنی به ندرت، مثل rarely هست، ولی اینجا یعنی به زحمت، یعنی به زحمت توانستیم خسارتی رو که توسط خرابکاران ایجاد شده بود باور کنیم. Word number 8. Drought. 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 Long period of dry weather. Lack of rain, lack of water or dryness. خب long period of dry weather یعنی بازه زمانی طولانی هوای خشک. Lack of rain
نبودن بارون lack of water نبودن آب dryness خشکی پس drought در کل به مفهوم خشکسالی هست. Example A. Because of the drought, some farmers began to migrate to more fertile regions. خب migrate که میشد مهاجرت کردن، fertile یعنی حاصلخیز، region مناطق، regions مناطق. یعنی به دلیل خشکسالی برخی کشاورزان شروع به مهاجرت به مناطق حاصلخیزتر کردند. Example B. In time of drought, the crops become scorched. In time of drought, the crops become scorched. یعنی در دوران خشکسالی محصولات خشک می شوند. Example C. As the drought wore on, people began to grumble against those who had squandered water when it was more plentiful. یعنی وقتی که از اونجایی که زمان خشکسالی به کندی میگذشت مردم شروع به شکایت از کسانی کردند که در موقع وفور آب رو هدر داده بودند. Word number 9. Abide. Abide. Abide means accept and follow out. Remain faithful to. Dwell or endure. As you can see, this word is a verb. معنی abide که فعل هست یعنی پذیرفتن و دنبال کردن، وفادار ماندن به، اقامت داشتن در جایی یا endure تحمل کردن چیزی. Example A. The team decided unanimously to abide the captain's ruling. خب the team منظور از تیم اعضای تیم هست دیگه. unanimously رو هم قبلا داشتیم یعنی همرأی، هم‌آوا، ما میگیم متفق القول یعنی همه یک صدا. اعضای تیم یک صدا یا متفق القول به این نتیجه رسیدند که به رأی کاپیتان وفادار بمانند. یا به قوانین کاپیتان هم میتونیم بگیم، رولینگ رو میتونیم قوانین هم بگیم، به قوانین کاپیتان وفادار بمانند. Example B. Senator Ervin abided by his promise not to allow demonstrations in the committee room. یعنی سناتور اروین به قول خود مبنی بر اینکه اجازه ندهد تظاهرات تظاهرات در اتاق کمیته برگزار شود پایبند ماند. و آخرین مثال کلمه شماره 9. My mother cannot abide dirt and vermin. یعنی مادرم نمیتونه کثیفی و حیوانات موذی رو تحمل کنه. Word number 10. Unify. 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 The stress is at the beginning. This word is a verb. Means unite or make or form into one. خب unify به معنی متحد کردن، یکی کردن یا یکی شدن هست. Example A. The novel traces the developments that unified the family. ناول به معنی رمان، داستان بلند بود. trace یعنی دنبال کردن. development هم یعنی پیشرفت ها یا تحولات هم میتونیم بگیم. یعنی داستان یا رمان تحولاتی را دنبال می کند که خانواده را متحد کرد. Example B. After the civil war, our country became united more strongly. civil war به معنی جنگ داخلی هست. جنگی که داخل کشور به وجود میاد. بعد از جنگ داخلی کشورمان به شکل قوی تری متحد شد. Example C. It takes a great deal of training to unify all these recruits into an efficient fighting machine. It takes a great deal of training to unify all these recruits into an efficient fighting machines. خب it takes a great deal of training یعنی آموزش های زیادی لازمه، آموزش های زیادی میبره، باید صرف بشه. To unify برای متحد کردن all these recruits. recruit به معنی سربازان. برای متحد کردن تمام این سربازان به شکل یک ماشین جنگی کارآمد. efficient یعنی کارآمد.
خب جمله رو مرتب کنیم و اینجور میگیم: متحد کردن این همه سرباز یا تمام این سربازان به شکل یک ماشین جنگی کارآمد به آموزش زیاد نیاز دارد. Word number 11. Summit. Summit. Summit means highest point or top. خب summit یعنی بالاترین نقطه، بالای چیزی، قله یا نوک. Example A. We estimated the summit of the mountain to be 20,000 feet. یعنی ما تخمین زدیم که قله کوه 20,000 پا باشد، 20,000 پا ارتفاع داشته باشد. Example B. Do not underestimate Ruth's ambition to reach the summit of the acting profession. ambition یعنی جاه طلبی، آرزوی خیلی بزرگ. معنی جمله رو اینطور میگیم: آرزوی روت رو برای رسیدن به اوج حرفه بازیگری دست کم نگیر. underestimate به معنی دست کم گرفتن بود. Example C. The summit meeting of world leaders diminished the threat of war. خب meeting به معنی جلسه هست. The summit meeting یعنی اجلاس سران. این عبارت با هم یعنی اجلاس سران. اجلاس سران کشورهای جهان تهدید جنگ را کاهش داد. threat، دقت کنید که این کلمه رو EA رو در این کلمه A بخونیم. threat به معنی تهدید، diminish یعنی کاهش دادن. And the last word of today's lesson is heed. Heed. Heed means give careful attention to, take notice of, or careful attention. خب این کلمه هم میتونه verb باشه و هم noun باشه، یعنی به دقت به چیزی توجه کردن یا کلا توجه کردن به یا توجه دقیق به عنوان یک اسم اگر بخوایم به کار ببریم. Example A. I demand that you heed what I say. تقاضا میکنم به چیزی که میگم توجه کنید. Example B. Florence pays no heed to what the signs say. یعنی فلورانس هیچ توجهی به آنچه که علائم میگویند نمی کند. And the last example. Take heed and be on guard against those who try to deceive you. خب take heed یعنی دقت کنید، مراقب باشید، دقت کنید. Take heed. دقت کنید و مراقب کسانی باشید که سعی میکنند شما رو فریب دهند. پس همینجا یاد گرفتیم که اگر که کلمه هید به عنوان توجه یا دقت به کار بره با فعل take، با کالوکیشن take به کار میره. این هم از 12 کلمه درس امروز. بریم با هم و کاربرد این کلمات رو در بخش words in use ببینیم. The title of today's reading is Listen to Smokey the Bear. At one time, the United States was heir to great riches, for more than half of our country was covered with forests. Now, the majestic woodlands have dwindled to the point where we have no surplus of trees. Of course, only a traitor to the beauties of nature would deliberately set a forest fire, but careless citizens are the vandals who are responsible for much of the destruction. In time of drought especially, a scorching fire started by careless smokers can reduce a beautiful forest to acres of blackened stumps. Theodore Roosevelt understood that we cannot abide the continual loss of our precious forests, but we must learn to live in harmony with nature. In 1905, he appointed Gifford Pinchot to head the Forest Service, which promptly began to unify efforts in caring for our national forests. The modern forest rangers, from the lookout station in mountain summits to the smoke jumpers who parachute from airplanes to fight fires, ask us to heed the advice of Smokey the Bear, who has become their symbol
Smokey says, only you can prevent forest fires. خب پس حتما همه ما باید به توصیه های این خرس خاکستری گوش کنیم و مراقب جنگل ها و منابع طبیعی زیبامون باشیم. این هم از متن امروز. لطفاً در پایان درس مطابق معمول تمرین ها رو با استفاده از کلماتی که در درس یاد گرفتید حل کنید. خب دوستان، درس امروز هم به پایان رسید. امیدوارم از درس لذت برده باشید. فراموش نکنید تمرین، تکرار و حل تمرین ها رو و لطفاً ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید. کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های انرژی بخش شما هستیم. Till next session, take good care of you and goodbye.